والا میگه از من دیگه گذشت، حالا به مو خاطر بی ایجابی میکنم دیگه خدا نمیبخشمش. کی گفته خدا نمیبخشدش؟ کسایی که ریاکاری میکنن اینها ایمان به خدا ندارن. وقت آدم علیه السلام و حضرت حوا شیطان اونها رو لغزاند، اول چی گفت برشون؟ قسم یاد کرد و قاسمهما انی لکما لمن الناصحین. گفت من قسم میخورم برای شما که من شما رو نصیحت میکنم. در سر یک میز آنقدر غذا را میچینن که دیگه اصلا جای نمیشه، باز به پایین میزم میگذارن. قبل از ای که شما یک کاری را انجام میدهید، اول پیش خودتان به نیتتان مراجعه کنید که این کار خاطر چی انجام میدهید. جوان بیچاره قرضدار پریشان در بدر به خاطر اینکه که والله باشه که چند تا شکم پرور از من راضی بشه. 20,000 افغانی رو میگه یک جور لباس عروس کرایه کردن فقط برای این 1 ساعت 1.5 ساعتی که عروس رو میپوشه، پس دوباره باز خلاص رو برمیگردن. عجب صبر خدا دارد که پرده بر نمیدارد. الله سبحانه و تعالی در قرآن 5 تا از راهکارهایی که شیطان برای گمراه کردن انسانها استفاده میکند را بیان کرده. یعنی شیطان از این 5 چیز برای گمراه کردن و برای انحراف دادن انسان استفاده میکند. آیا میدانید چی هست؟ برای هر انسان مسلمان لازمی و ضروری است که اینها را بداند و بفهمد تا اینکه فریب شیطان نخورد. اولین راهکاری که شیطان برای گمراه کردن انسان استفاده میکند چیست؟ ریاکاری هست. ریا چی هست؟ ریا یعنی این که انسان عملی را به خاطر خدا باید انجام بده اما او را به خاطر مردم انجام میده. عبادتی که باید به خاطر خدا انجام بشه، امر خداوند است، برای خداست که باید او عبادت انجام بشه، اما طرف او را به خاطر خدا نمیکنه، به خاطر مردم میکنه ای کاره. حالا این عبادت نماز باشه، روزه باشه، حج باشه، زکات باشه، صدقه باشه، حجاب باشه، هر چی که باشه. نه به طور مثال یک مثال براتون بدم. ریا چی است؟ ریا چیزی که در خود ذهن انسان، خود کسی که انجام میده عمل میفهمه که ریا است یا نیست. یعنی هر کدام از ما و شما میدانیم که آیا واقعا همین کار ما ریاکاری است یا به خاطر خداوند است. 2 نفر با هم عزم و اراده این را میکنن که باید بروند به اصطلاح عمره بروند یا حج بروند. یکی فکر و نیتش این است که حج فرمان الهی است، امر الله تبارک و تعالی هست و من بنده خداوند است، باید بروم این امر خدا را به جا کنم. نفر دومی نیتش این است که برای میگه یک سیر سیاحتی هم میشه، در ضمن مردم هم میگن حاجی صاحب میگن و بالاخره چی یک افتخار است و برگردیم نام ما هم تغییر میکنه. در ذهن و در فکرش این هست. این یعنی ریا. و مو خاطر ما بارها بر عزیزان ما گفتم که قبل از ای که شما یک کاری را انجام میدهید، اول پیش خودتان به نیتتان مراجعه کنید که این کار خاطر چی انجام میدهید. اگر واقعا به خاطر خدا بود اقدام کنید، اگر نبود تجدید نظر کنید تا باشد که نیتتان درست بشه. طرف میخواه یک مسجد را بسازه، یک صدقه انجام بده، در ذهن و فکرش این است که باش که همین کار رو بکنم، مردم تعریف و توصیف میکنن، مردم بالاخره همیشه عظیمیات میکنن، نامم میگیرن. این ریاست. اما برعکس این قضیه، طرف فی ذهن و فکرش این است که 4 روزی زنده هستیم، باید یک کار خیر را انجام بدیم که نفعش به مردم برسه، این امر خداوند است، به خاطر خدا انجام میدیم، اجر ما را الله میده. این یعنی کار خدایی. و همون لحاظ قرآن چی میگه؟ کسایی که ریاکاری میکنن اینها ایمان به خدا ندارن. والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ومن يكن الشیطان له قرینا فساء قرینا. گفتیم یکی از راههای گمراه کردن شیطان ریاکاری است. و قرآن میگه کسی که ریاکاری میکنه ایمان به خدا نداره، ایمان به روز آخرت نداره، او به خاطر مردم کار میکنه، نشان بده که مردم تعریفش بکنن، توصیفش بکنن. کوشش کنیم که همه ما و شما کارمان را، نیتمان را خدایی بسازیم.
دومین راهکاری که شیطان برای گمراه کردن انسان استفاده میکنه چی هست؟ ناامید کردن انسان است. برو میگه است دیگه گذشت، این همه گناه کردی، این همه معصیت کردی، دیگه خدا نمیبخشدید، اصلا تو قابل بخشش نیستی. از رحمت رب العالمین مایوس میشه انسان، در حالی که دین به ما خودت میگه که اگر گناهت به اندازه زمین و آسمان هم باشه از رحمت رب العالمین ناامید نباش. خیلی از خواهرای ما والا میگه از من دیگه گذشت، حالا به مو خاطر بی‌حجابی میکنم دیگه خدا نمیبخشه. کی گفته خدا نمیبخشدش؟ خیلی از انسانها در اول عمر انسانهای بسیار خوبی هن، اما در اخیر عمر میبینی بیدین میشن. و خیلی در اول عمر بسیار مردمای به اصطلاح ظاهرا بد معلوم میشن، اما در اخیر عمر مردمای خوبه میشن. خاتمه مستور است، معلوم نیست. بنان اگر شراب خوردی، اگر زنا کردی، اگر بی‌حجابی کردی، اگر بی‌نمازی کردی، اگر بی‌بندوباری کردی، اگر هر چی کردی، از رحمت رب العالمین مایوس نباش. مایوس شدن به ناامید شدن از رحمت خداوند خودش بزرگترین گناه است و شیطان از این فرصت استفاده میکنه و یکی از راهکارهایی است که تو را گمراه میسازه، بیشتر به گمراهی تقویت میکنه. لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. از رحمت رب العالمین مایوس نشوید که همه گناهان را الله میبخشد اگر بخواهد. ولا تیأسوا من روح الله. از رحمت رب العالمین هیچ کسی ناامید نمیشه الا القوم الکافرون، مگر کسایی که کافر هستند. تو مسلمان هستی چرا مایوس بشی، ناامید بشی؟ و هیچ انسانی هم نیست که از گناه و از اشتباه خالی باشه. همه ما خطا کردیم، اشتباه کردیم. فرقی است که از یکی گناهش بزرگ است، از یکی کوچک است، از یکی آشکارا است، از یکی پنهانی است، از یکی حق الله است، از یکی حق العباد است. فرقش در ایست. والله همه ما مجرم هستیم. فرق ما با مجرمینی که در زندانن در این هست که جرم اونها علنی شده، آشکارا شده، به گیر افتادن. از ما و خودت خداوند پرده پوشی کرده، آبرو به عزت ما حفظ کرد، هنوز آشکارا نشد. خدا اگر پرده بردارد ز روی کار آدم ها، چه بازی ها خورد بر هم، چه شادی ها شود رسوا، چه صادق ها شود کاذب، چه کاذب ها شود صادق، چه زاهد ها شود فاسق، چه فاسق ها شود زاهد. عجب صبر خدا دارد که پرده بر نمی دارد. همین لحظه‌ای که توی این برنامه رو میبینی خودت فکر کن در کجا چی گناه ها رو انجام دادی، اما خداوند آبرو به عزت حفظ کرده. اگر آشکارا میشد، خبر میشد، اگر بچه‌ت میفهمید، خواهرت میفهمید، مادرت میفهمید، برادرت میفهمید، همسرت میفهمید، دوستا رفقایت خبر میشدن، دیگه امکان نداشت در جامعه ظاهر بشی. بنابراین دومین راهکار گمراه کردن شیطان برای انسان چیست؟ ناامید کردن انسان. مایوس نباش، ولو که گفتم گناهت به اندازه زمین و آسمان هم باشه. سومش وسواس است. انسان را همیشه به تشویش می اندازه. به همون لحاظ الله تبارک و تعالی یک سوره مکمل، نه تنها یک سوره بلکه 2 سوره را خداوند در قرآن نازل کرده. به خاطر چی؟ به خاطری که پناه ببرید به خداوند از شر چیزهایی که سبب گمراه شدن انسان میشه. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق و من شر غاسق اذا وقب و من شر النفاثات في العقد و من شر حاسد اذا حسد. از شر ساحران، از شر جادوگران، از شر حسودان، از شر خزنده ها و پرنده ها و گزنده ها، از شر جن و انس، از شر شیطان، از شر آنچه که شما را به وسوسه می اندازد. یکی از راههایی که شیطان انسان گمراه میکنه وسواس کردن است. به همون لحاظ الله تبارک و تعالی گفته که از وسواس و از تشویش به خدا پناه ببرید. و من راههای دفع وسوسه را در یک کلیپ و در یک برنامه دیگه گفتم، ان شاء الله خدمت ایزان حتما یا نشر شده یا نشر میشه. و چهارمش نصیحت کردن شیطان است برای انسان. گاه وقتی شیطان در لباس یک انسان ظاهر میشه، هرگاه دیدی کسی آمد تو را به طرف فحشا، طرف منکرات، طرف کارهای بد اخلاقی، طرف زشتی ها، طرف بدی ها سوق میداد، ولو که به ظاهر یک انسان است،
متوجه باش که تو رو به گمراهی میبرد. شیطان در لباس یک انسان ظاهر شده در حقیقت. به مولاز خداوند میگه که وقت آدم علیه السلام و حضرت حوا شیطان اونها رو لغزاند، اول چی گفت برشون؟ قسم یاد کرد. و قاسمهما اینی لکما لمن الناصحین. گفت من قسم میخورم برای شما که من شما رو نصیحت میکنم، شما راهنمایی خوب میکنم. مواظب این افراد باشید. گاه وقت شیطان ممکن به صورت یک ناصح بیاید نزدیکی و تو رو فریب بده. و پنجمین راهکار برای گمراه کردن انسان ها که شیطان از او استفاده میکنه اسراف و تبذیر است. و امون از الله تبارک و تعالی در قرآن میگه این المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. اسراف کننده ها برادر شیطان هستند، یعنی این قدر با شیطان نزدیکی دارن. و اینها راههایی است که شیطان برای انحراف انسان استفاده میکند. اولش کوشش میکنه تو رو بر ریاکاری آغشته بسازه تا اعمالت به خاطر خدا نباشه، کارت به خاطر خدا نباشه. دوم تو رو به اصطلاح ناامید میسازه، از رحمت خدا مایوسیت میسازه. سوم تو رو به وسواس و تشویش و شک و تردید میاندازه. چهارم به صورت یک انسان ممکن بیاید تو رو نصیحت. حالا این فرق نمیکنه انسی باشه یا جنی. ما در سوره قل اعوذ برب الناس داره که من الجنة و الناس، شیطان ها انسی و جنی. ممکن ظاهرش انسان باشه ولی در حقیقت یک فریبکار است، شیطان است. و پنجمش اسراف و تبذیر است. اسراف یعنی زیاده روی کردن و تو با ممکن مثلا با یک نوع خوراک شکم سیر میشه اما 10 خوراک دیگر هم اضافه فرمایش میدی، هیچ ضرورتی هم بو نداره، رو باز به کثافت دانی میاندازی. تو نهایت با 5 جور کالا مشکلت حل میشه اما از 20 جور کالا اضافتر میگیری. این اسراف است. چیزی که ضرورت نیست تو او رو به اصطلاح بالایش پول مصرف کرده روان است. اما اگر ضرورت است، احتیاجی انسان است، مانعی وجود نداره. مثال بارز اسراف شما در عروسی ها در افغانستان میبینید. در سر یک میز آنقدر غذا را میچینن که دیگه اصلا جای نمیشه، باز به پایین میزم میگذارن. چی ضرورت؟ جوان بیچاره قرضدار پریشان در بدر به خاطر اینکه که والله باشه که چند تا شکم پرور از من راضی بشه. به او طرف الله را ناراض میسازی. خداوند میگه من دوست ندارم کسی که اسراف میکنه او را. و بعدش میگه تو برادر شیطان هستی نه بنده رحمان. تو اگر برای یک اسرافکار بگی که خب برادر شیطان میشی. برای خواهر ما که عروسی میکنه اگر برش بگی خواهر عزیزم با 5000 افغانی هم میشه یک جور لباس عروسی گرفت، اما تو چرا با 1 لگ افغانی یک جور لباس؟ حتی کرایه میگیرن. برای ما خود جوانا شکایت میکنن، خبر میرسه که 20000 افغانی رو میگه یک جور لباس عروس کرایه کردن فقط برای این 1 ساعت 1.5 ساعتی که عروس رو میپوشه، پس دوباره باز خلاص رو برمیگردانه. کجا کاری کند عاقل که باز آرد پشیمانی؟ اگر انسان منطق داشته باشه، عقل داشته باشه، این کارا رو میکنه. و بعد نامش هم گذاشتیم هوشیاری. غافل از این که هم دین به باد دادیم هم دنیا را خراب کردیم. الله سبحانه و تعالی به همه ما و شما توفیق عمل عنایت بفرماید. موفق و مایت باشیم.